بله سلام علیکم بفرمایید. سلامت باشید بیننده گرامی. خودتون رو معرفی کنید. من آقای قاسمی هستم از مازندران. آقای قاسمی از مازندران، بفرمایید برادر گرامی. خسته نباشید آقای انصاری. سلامت باشید برادر عزیز. جدا از سنی و شیعه ما دوست داریم ولی یه برنامه‌ای که شما اجرا می‌کنید دوست داریم از سنت پیامبر و از مسلمانان رو هم نزدیک کنیم، نمی‌خوایم تفرقه رو اندازیم. بله. به نظر شما آیا این مطالبی که ما ارائه کردیم سبب تفرقه افکنی بین مسلمان ها میشه؟ من قبول ندارم حرفا خیلی داره. برای هر کس تو هر دینی عقیده است، شیوه جدا، راه ها مختلفن آقای انصاری، ولی ما شیعه و سنی همه هدفمون یه جاه. یعنی ما همه هدفمون خونه خدا، یه خدا رو میپرستیم، یه قرآن میپرستیم. درست. باشه آقا قاسم، انشالله در این مورد هم صحبت میکنم. تشکر از شما برادر عزیز. شما دعوت کنید، خیلی خوشحال شدیم از برنامه خوبتون. سلامت باشید، الله متعال حفظتون کنه. ببینید برادر بزرگوار، من واقعا شما و امثال شما رو دستتان رو میفشارم، پیشانی شما رو میبوسم، میگم بله شما برادر شیعه من هستید، ما هم اهل سنت شما رو برادر خودمون میدونیم. اما آخوند جماعت و کسانی که پیرو آخوندها هستند نه برادر ما هستند و نه ما با آنها برادری داریم و نه آنها رو مسلمان میدونیم. آخوندها رو چرا؟ چون که خودشون اعتراف کردن که خدای ما و خدای اونها فرق میکنه، پیغمبر ما و پیغمبر اونها فرق میکنه. کسانی که به مادر مؤمنین توهین میکنن، به اصحاب پیامبر، به اهل بیت پیامبر توهین میکنن، اونها برادران ما نیستن. امکان نداره که ما با اونها وحدت داشته باشیم. من نمونه ای رو خدمت شما عزیزان بیان میکنم. ببینید این کتاب الفیض القدسی فی ترجمه العلامه المجلسی، این میرزا حسین ابن محمد تقی نوری، معروف به محدث نوری، یکی از علمای بزرگ شیعه است که به قول معروف به سرش قسم میخورن علمای شیعه. این محدث نوری علمای بزرگ این هست. اینجا میاد در مورد یکی از فضلای شیعه که میگه ایشون چی بوده؟ کان فاضلا معظما عالما مفخما. ایشون فاضل بوده، بزرگ بوده، عالم بوده، دارای جایگاه بسیار رفیعی بوده. این شخص یکی از اعمالی که دلالت بر زهد و تقوای ایشون میکرده چی بوده؟ انه کان یلعن جمیع العلماء الا سید مرتضی و والده علامه. این یکی از کاراش. وقد تحقق منه انه کان یضیف اهل السنه الى بیته. این عالم بزرگوار شیعه چیکار میکرده؟ این که آقای متقی بوده، پرهیزگار بوده، عالم بوده، فاضل بوده، اهل سنت رو مهمان میکرده در خونش و یصبر علیهم، بر اونها صبر میکرده، الا ان تحصل له فرصه، تا اینکه یک فرصت خوبی به دست بیاره، و یتمکن مما یرید، و بعد از اون بتونه اون کاری که میخواد انجام بده. فیأخذ مدیة بیده المرتعشه، بعد با دستهای لرزانش یک داسی، چاقوی، خنجری، دشنه چیزی رو میگرفت. لکونه ناهزا فی 90، به خاطر این دستاش مینرزید که بیش از 90 سال عمر داشت. فیضعها فی حلق احدهم فیقتله بنهایت الزجر، با زجر ایشون رو میکشته. این سنی رو که مهمان میکرده زجر رو کشی میکرده. شما تصور بکنید، این یکی از علمای عالم فاضل آخوندی بوده برای خودش. والحیدریه المنسوب الیه، یک گروهی به نام حیدریه منسوب به ایشون بوده. کان یصومون، اینها روزه میگرفتن. فیریدون ان یفطروا به حلال، میخواستن با مال حلال افطار بکنن. تصور بکنید چه انسانهای متقی و پرهیزگار بودن. سنی رو مهمان میکردن، بعد دنبال فرصت مناسب میگشتن، بعد با چاقو گردنش رو میبریدن.
بعد اینا روزه هم میگرفتن، انسان‌های یعنی متقی و پرهیزگاری بودن. بعد وقتی که میخواستن افطار بکنن چیکار میکردن؟ به نظر شما حدس بزنید چیکار میخواستن بکنن وقتی میخواستن روزه خودشون افطار بکنن؟ ببینید اینجا، فیمشون الی دکاکین اهل السنه او بیوتهم فیسرقون شیئا و یفطرون به. میرفتن به دکانهای اهل سنت و خانه‌های آنها، دزدی میکردند چیزی رو و با آن افطار میکردند. قضاوت با شماست. بله، این روزی حلال به قول حالا خمینی شاگرد همیناست. تصور بکنید خمینی فقط اینجا کلمات، اونجا سنی میگفتن قبلا، اینا اومدن ناصبی. ناصبی کسی که یکی از امامان اهل بیت رو قبول نداشته باشه بهش میگن ناصبی. در کتاب تحریر الوسیله دوستان نشون بدن، این الامام روح الله موسوی الخمینی در اینجا در صفحه 318 میگه که والاقوى الحاق الناصب به اهل الحرب، ناصبی رو به اهل حرب یعنی به کسایی که ما با آنها جنگ داریم الحاق میکنیم. فی اباحه مقتنم منهم، حلال است چیزی که از اونها غنیمت گرفته بشه. و تعلق الخمس بهی، و خمس هم بهش تعلق میگیره. بل از ظاهر جواد اخذ مالهی عین وجده و به ای نحو کان و وجوب اخراج خمسی، بلکه ظاهر این است که جایز است مالش گرفته بشه در هر جایی که پیدا بشه و به هر روشی که باشه، یعنی حتی ولو دزدی هم باشه. و وجوب اخراج خمسی، بعد اینکه مالشو گرفتی خمسش هم ببر به آخوند پرداخت. و المهم جیب آخوند خالی نباشه. میخوای مال سنی رو بدزدی، میخوای هر غلطی بکنی، المهم جیب حضرت آیت الله و حضرت حجت الاسلام و المسلمین خالی نباشه، خمسش باید به ایشون پرداخت بشه. حالا شاید کسی بگه که آقا خمینی در اینجا گفته که ناصبی. ببینید دوستان عزیز، این کتاب الانوار النعمانی سید نعمت الله جزایری است، اینم صفحه بعدیش، اینم شناسنامش. در اینجا ببینید در مورد ناصبی و احکامش این باب از صفحه 210 شروع میشه. بعد میگه که علامت ناصب چی است؟ قدر بیان النبی ان علامت نواسب تقدیم غیر علی علیه. علامت ناصبی این است که غیر علی رو بر علی مقدم بدانه، یعنی شما ابوبکر و عمر و عثمان رو که بر علی مقدم میدونید شما ناصبی هستید. به همین خاطر میگه الائمه و خواصم اطلق لفظ ناصبی علی ابو حنیفه، به همین دلیل ائمه و خواصشون به ابو حنیفه میگفتن ناصبی. بعد حالا با ناصبی باید چیکار بکنی؟ جواز قتلش، اجازه داری بکشیش. استباحت اموالهم، اموالش برات حلال هست. در اینجا روایتی را میاره که با سند از داوود ابن فرقت قال قلت لابی عبدالله، به امام جعفر صادق به دروغ، هر اشتباهی که بخوام بکنم خب باید ماسک اهل بیت چهره بزنن. از ابی عبدالله روایت میکنه که ما تقول فی قتل الناصب، نظر در مورد کشتن ناصبی چیست؟ قال حلال الدم، خونش حلال است، لکن اتقی علیک، من میترسم برای تو که حالا تو که اگه ناصبی رو بکشی فردا میگیرن اعدامت میکنن. فان قدرت ان تقلب علیه حائطا او تغرقه فی الماء، اگر تونستی دیواری رو سرش خراب بکن یا در آب غرقش بکن. لکی لا یشهد به علیک، کسی نتونه به علیه تو شهادت بده. ففعل، این چیز اگر میتونی انجام بده. فقلت فما ترى فی ماله، گفتم مالش چیکار کنم؟ حضرت امام گفت قال خذه ما قدرت، هر چقدر میتونی از مالش بردار. برادر عزیز آقا قاسمی، ای کاش شما حقیقت این دین رو درک میکردید که چگونه شما رو دارن فریب میدن، چگونه به نام تشیع و به نام حب اهل بیت دارن سرتون کلاه میذارن این آخوندا. ما در مورد منافقت دانشمند کلیپ پخش کردیم در شبکه که تو شبکه رسمی، تو شبکه سلام میگه که اهل سنت برادران ما هستن، باید با کمال احترام با آنها برخورد کرد. اما در حسینیه چی میگه؟ هرچه سنی است حرامزاده است. همین واعظان چون جلوه در محراب و منبر میکنن، چون به خلوت میروند اونجا کار دیگر میکنند.